سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. کیک پای سیب یکی از کیک های بسیار خوشمزه مورد علاقه من و خانوادمه. این کیک خوش عطر و خوش طعم بافت بسیار نرم و پنبه‌ای داره و تو دهن آب میشه. این کیک ساده و خوشمزه پای سیب درست کردنش خیلی راحته و خیلی سریع و آسون میتونیم درستش کنیم. خوردنش در کنار یه استکان چای بسیار لذت بخشه. برای درست کردن این کیک پای سیب فوق‌العاده خوش عطر و خوش طعم لطفاً تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن این کیک خوشمزه به 3 عدد سیب احتیاج داریم. من پوست سیب ها رو میگیرم و هسته ها رو ازش جدا میکنم و بعد به این صورت سیب ها رو خیلی نازک خرد میکنم. حالا سیب ها رو داخل ظرفی میریزم و 1 قاشق چایخوری پودر دارچین بهش اضافه میکنم. کمی هم میزنم، سیب ها رو کنار میذارم، میرم برای آماده سازی مایه کیکمون. برای درست کردن مایه کیکمون ابتدا 3 عدد تخم مرغ رو داخل ظرفی میریزم. 150 گرم شکر معادل 3/4 پیمانه بهش اضافه میکنم. کمی نمک و نصف قاشق چایخوری وانیل هم میریزم. حالا با همزن برقی مخلوط تخم مرغ و شکر رو تا جایی هم میزنم که به این صورت کرمی رنگ و کشدار بشه. 80 گرم کره رو ذوب میکنم. کمی که از دما افتاد به مایه کیکمون اضافه میکنم. 150 میلی لیتر شیر معادل 3/5 پیمانه رو هم اضافه میکنم. مجدداً با همزن برقی در حد مخلوط شدن هم میزنم. برای درست کردن این کیک پای سیب به 300 گرم آرد معادل 2 پیمانه احتیاج داریم. من مقداری از آرد رو به همراه 15 گرم بیکینگ پودر معادل 1 قاشق غذاخوری سرپر داخل الک میریزم و الک میکنم. با همزن برقی خیلی کوتاه به مدت 10 تا 15 ثانیه آرد رو با بقیه مواد کیکمون مخلوط میکنم. حالا بقیه آرد رو هم الک میکنم و به مایه کیکمون اضافه میکنم. با همزن برقی خیلی کوتاه در حد مخلوط شدن آرد با بقیه مواد کیکمون کمی هم میزنم. همزن رو خاموش میکنم و کنار میذارم. وقتی مایه کیکمون به این صورت صاف و یک دست شد، سیب هایی رو که دارچین زده بودم رو بهش اضافه میکنم. کمی هم میزنم تا سیب ها با مایه کیکمون خوب مخلوط شه. من برای این کیک پای سیب از قالب به قطر 22 سانت استفاده میکنم. کف و دیواره های قالب رو کاغذ روغنی و کاغذ نسوز گذاشتم. حالا مایه کیکمون رو داخل قالب میریزم. روی کیک رو کمی صاف میکنم و بعد قالب رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 45 تا 50 دقیقه قرار میدم تا کیک پای سیبمون کاملا بپزه. بعد از این زمان کیک خوش عطر و خوش رنگ پای سیب ما آماده است. صبر میکنم تا کمی خنک شه و بعد قالب رو ازش جدا میکنم.
برای تزیین روی کیک رو مقداری پودر قند الک میکنم. این کیک پای سیب بی نهایت خوشمزه است. بچه‌های من که عاشقش شدن. به شدت پیشنهاد میکنم درستش کنید و از طعم بهشتیش لذت ببرید. خیلی ممنونم که تا آخر ویدیو با من همراه بودید. خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید، نظراتتون رو در کامنت ها بنویسید و برای دیدن آموزش های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. با تشکر.